درود دوستان عزیز، ما چند روزی هستش که به این منطقه اومدیم و پیمایش داشتیم تا بتونیم یکی از جذابترین تصاویری که شما در فضای مجازی بارها دیدید و بهتون در واقعیت به نمایش بکشیم. بارها شده که در فضای مجازی تصاویری یا ویدیوهایی دیدید از صحنه‌هایی که مکانی هستش که مارهای زیادی در اون منطقه است و اون مارها از زیر سنگ به بیرون اومدن و به فعالیت خودشون دارن میپردازن. یه سری از اون ویدیوها ساختگیه ولی بیشترشون هم واقعیت داره. ما الان اومدیم یکی از کلونی‌های افعیه‌های زنجانی رو بهتون نشون بدیم در این منطقه و بتونیم اگر پیمایش داشته باشیم یک کلونی خوب از اونها پیدا کنیم و جمعیت زیادی از اونها رو که از خواب زمستونه بیرون میان و اوایل بهار برای آفتاب گرفتن و ادامه زندگیشون میپردازن و به شما تصاویرشو نشون بدیم. افعیه‌های زنجانی که از افعیه‌های خاص مناطق کوهستانی و مرتفع سه استان زنجان، گیلان و قزوین هستش که در سه مرز این استان زیست میکنن. یکی از زیباترین افعیه‌هایی هستش که در منطقه کوهستانی پراکنش داره و همینطور یه چیزی که اونو خاص ترش میکنه اینه که این افعی اندمیک و بومی ایرانه و فقط در ایران پیدا میشه. با نام علمی مونتیویپرا ردی آلبیکورنوتا یا مونتیویپرا آلبیکورنوتا که زیرگونه‌ای از افعی‌های تکابی به حساب میاد در حال حاضر در ایران. ما به پیمایشمون میپردازیم. در این ارتفاعات استان زنجانی که قرار داریم یک منطقه بسیار سرسبز هست، از گونه‌های گیاهی زیادی هست اینجا، گونه‌های گیاهی زیادی اینجا هستش. گیاه جاشی رو مشاهده میکنید در تصویر که بوته‌های زیادی ازش اینجا رویده و یک گیاه خوراکیه که میشه ازش استفاده کرد. لونه موش زیادی اینجا وجود داره، لونه از موشا که بهش بول میگن و جمعیت خیلی بالایی اینجا دارن و کلی کلونی دارن. همونطور که ببینید حفره‌هاشون کاملا پیدا هستش. اگر افعی‌های زنجانی یا مارها از این اکوسیستم حذف بشن، این موشا در این منطقه طغیان میکنن و به بزرگترین آفت کشاورزی تبدیل میشن و دیگه نمیشه کنترلشون کرد. همین الانش هم که اینجا گونه‌هایی از مارها وجود داره مثل مار آتشی، مار پلنگی و همینطور افعی زنجانی، باز هم ما اینجا تعداد زیادی از موش‌ها رو مشاهده می‌کنیم. یک تصویر زیبایی که هم که اینجا کرم‌ها هستن که در فصل بهار به صورت کلونی بیرون میان و به کم کم پخش میشن و از گیاهان تغذیه میکنن تا پیله ببندن به پروانه تبدیل بشن. همونطور که می‌بینید اینا یه خاصیت دفاعی که دارن، وقتی همشون یه جا با هم جمع میشن چند تایی ارتعاش که ایجاد میشه تکون میخورن و این حرکت باعث میشه که پرندگان شکاری و یا پرندگان دیگر اینا رو کمتر شکار کنن و ازشون تغذیه کنن. به گربه نوروزی هم اینا معروف هستن و بهشون گربه نوروزی هم میگن. پرسایی که روی بدنشون هست سمیه و خیلی از جانوران نمیتونن ازشون تغذیه کنن. اگر از این کرم‌ها تغذیه کنن میتونه باعث ایجاد مسمومیت بشه داخل بدنشون. ما پیمایشمون ادامه میدیم تا اگر تونستیم گونه‌ای از مارها رو مشاهده کنیم و یا یک کلونی مناسب برای شما پیدا کنیم حتما رو به نمایش میذاریم. من آیل نیکخان هستم از کانال حیوانات خاص. خیلی ممنون میشم که کانال من رو حمایت کنید و ویدیوهامون رو لایک کنید. با ما همراه باشید تا ادامه این سفر. دوستان عزیز، همونطور که در حال پیمایش بودیم تونستیم یکی از مارهای غیر زهراگین این منطقه رو پیدا کنیم و بهتون نشونش بدیم. قبلا هم ویدیوی کاملش رو براتون به اشتراک گذاشتیم. این گونه به نام مار آتشی شناخته میشه به علت رنگ نارنجی و سرخی که داره، بهش این اسم رو لقب دادن. یکی از مارهای غیر زهراگینه که در ایران در مناطق غرب و شمال غرب پراکنش داره، اما جزء مارهایی که رفتار خیلی تهاجمی و پرخاشگری داره و وقتی با مهاجم روبرو میشه حملات سریعی از خودش نشون میده و سعی میکنه که مهاجم رو بترسونه و بتونه از دستش فرار کنه. این یک نمونه بالغش هست، منتها سایز کوچکی داره و هنوز کامل رشد نکرده. مارهای آتشی تا 2 متر میتونن رشد کنن و
جثه های درشتی پیدا میکنن، هم میتونن کمی قطورتر بشن، هم طول خیلی بلندی دارن. به علت اون رفتار تهاجمی و پرخاشگری که خودش نشون میده، کشاورزا خیلی ازش میترسن و فکر کنن یک بار خطرناک و زهریه، ولی اینطور نیستش و کاملا بی خطر و بی آزاره. نقش خیلی خوبی در کنترل جمعیت جوندگان داره. به راحتی هر یه دونه مار آتشی میتونه یک کلونی از جوندگان رو نابود کنه و با تغذیه از اونها میتونه جمعیت اونها رو کنترل کنه. الان چون اوایل صبح و فصل بهار کرخت هستش و خیلی رفتار تهاجمی خودش نشون نمیده و خیلی سرعت بالایی نداره. ما الان تونستیم در کنار چشمه در زیر علفا پیدا کنیم که بیرون اومده بود از مخفیگاهش و میخواست آفتاب بگیره. ببینید چقدر زیباست. مردمه که چشم کاملا گرد داره و پولک های سرش هم درشت و بزرگه. دوستان بالاخره بعد از پیمایشی که داشتیم تونستیم یکی از جذاب‌ترین صحنه‌های حیات وحش رو براتون ضبط کنیم. صحنه‌ای که کمتر کسی دیده و حتی اصلا صحنه‌ای که اصلا ضبط نشده باشه در ایران. کلونی از افیهای زنجانی که یکی از خانواده مارهای زهرگین اندیمیک ایران هستن و فقط در 3 استان قزوین، زنجان و گیلان یافت میشن و بیشترین پراکنشون در استان زنجانه. افیهای زنجانی زنده‌زا هستن و نوزادان خودشون رو به صورت زنده به دنیا میارن. همونطور که ما یک کلونی پیدا کردیم که تعداد زیادی از اونها از خواب زمستونی بیرون اومدن. اگر بالا دست رو نگاه کنید همچنان برف هستش و هنوز آب نشده به صورت کامل. تعدادشون خیلی زیاده و چون در هم تنیدن و اینجا حفره‌ای هستش که از زیر صخره بیرون میان و این سوراخ تا اون بالا امتداد داره، همشون روی همدیگه چنبره زدن و من سعی میکنم یه ذره پخششون کنم تا شما متوجه شید. ببینید حتی این یه دونهشون اینجا هستش و قابل دیدن نیستش. ببینید کاملا یه جوری استتار کرده که اصلا پیدا نیست و به زیر سنگ رفته. من اینو سعی میکنم آروم بیرون بیارمش. ببینید چقدر زیبان. هر کدوم تر و رنگ خاص خودشو داره و هیچ کدومشون شبیه همدیگه نیستن. نرها و ماده ها همگی در کنار همدیگه در کلونی زندگی میکنن و در فصل بهار، اوایل بهار کم کم به بیرون میان و پخش میشن به اطراف و دوباره اوایل پاییز که هوا داره سرد میشه جمع میشن و به کلونیشون برمیگردن و به خواب زمستونی میرن. ببینید چقدر زیبان. سایزهای متنوع و طرح و رنگ‌های متنوعی دارن. با نام علمی مونتیویپرا آلبیکورنتا یا مونتیویپرا رده آلبیکورنتا که از زیباترین تصاویری هستش که تونستیم توسط گروهی که داریم ضبط کنیم. به لطف آقای محمد جهان، آقای محمد تارخانی و امیر نظری عزیز ما تونستیم امروز بالاخره بعد از پیمایش‌هایی که داشتیم و سفرهایی که به این مناطق داشتیم این صحنه جذاب رو برای شما ضبط کنیم و براتون به نمایش بذاریم. دوستان عزیز، همونطور که بهتون گفتم اول ویدیو، این تصاویر برای اولین بار در ایران ضبط شده و هیچ کس نتونسته همچین تصاویر رو تاکنون ضبط کنه. به علت اینکه این کار خیلی سختی هستش، ما چندین سال زمان گذاشتیم و سفرهای متعددی داشتیم به این مناطق تا بتونیم تایم درست و دقیق اون رو کاملا مشخص کنیم تا بتونیم این تصاویر رو برای شما ضبط کنیم. افیای زنجانی همونطور گفتم اندمیک ایرانن، جزو خاص‌ترین افیای کوهستانی ایران به شمار میان. در هیچ جای دنیا پراکنش ندارن. استتار خیلی قوی دارن، همونطور در تصویر می‌بینید. اگر کنار سنگی چنبره بزنن به سختی دیده میشن. هر کدوم طرح و رنگ متنوع خاص خودشونو دارن و دارای تنوع رنگ بسیار بالایی هستن، همونطور که در تصویر مشاهده میکنید. این تصاویر به سختی ضبط شده. لطفا ما رو حمایت کنید. کمتر کسی تونسته این گونه ها رو به نمایش بذاره و همچین تصاویری ازشون ضبط کنه. با حمایت های شما میتونیم فعالیت بهتر، مستمرتر و قوی تری داشته باشیم و با تجهیزات و امکانات بهتری به فعالیت خودمون بپردازیم تا شما رو با حیات وحش ایران آشنا کنیم. لطفا ما رو حمایت کنید.